ولی خالص ولی جالب. بعضی وقتا یه کسی رو میسازم تو خودم که خودم رو بکشم به چالش. من از این جنگ معنی میگیرم، من از این فرهنگ میام. کودکیم تو عمق فکرم، فریاد میکشه جنگ میخوام. رای که بی تای پامو گایده بیامونم، خود قانونی تو آدمایی که بی زبونن. و رای رو که میرسه به فایده بده بره. من شاعران رقصیرم پایداری نبودم. تفنگ شعرم رو اپرو تو شقیقت کاری ملکوت قبیلم. پر از استراب و ترس و تنهایی واسه ساخت مجدد تو پرهوت حقیقت. ترسم مینویسم عذابش نمونه، چرا داد بزنم وقتی شعر حالش معلومه. این که سلاش قلم و سازش زبونه، میدونه حتی یه فاتح با یه کارش تمومه. تو ذات جماعت بی کیفیت اینه که رو حیثیت آدمو برچسب بکوبه. با همون زبون از حقوق بشر بخونه، مثل اینه که باطلاقو با لجن بشوره. شیطونه میگه بزن بکش، بسوز ترخوش عریض و درش. بکنی همه رو فقط بکنی کنش، کندش بگیری دنیا رو تو مش. شیطونه میگه بزن بکش، بسوز ترخوش عریض و درش. بکنی همه رو فقط بکنی کنش، کندش بگیری دنیا رو تو مش.